بلحظة، ولن تؤثر الاتصالات في الكواليس التي جرت معنا من قبل دول كبرى ودول عربية ومبعوثين من الأمم المتحدة بشكل مباشر وغير مباشر، يطلبون منا أن لا نتدخل في المعركة. وكنا عندما نسألهم لماذا لا توقفوا الحرب يقولون لا تتدخلوا في المعركة. اگر چنانچه این جنایت ادامه پیدا کنه مسلمان ها بیتاب میشن، نیروهای مقاومت بیتاب میشن، کسی جلو اینا رو دیگه نمیتونه بگیره. اینه بدانن.
توقع نکنن از کسانی که نگذارید فلان گروه فلان کارو بکنه. کسی نمیتونه جلوی اینا رو بگیره وقتی بیتاب شدن. یه واقعیتی است که وجود داره.